سلام بیننده عزیز، خبرهای تاجیکستان و جهان را من مومین احمدی از رادیوی آزادی تقدیم میکنم. امروز 6 دکبر است. چند موضوع برنامه. تاجیکستان سال آینده 300 میلیون دلار از سازمان و کشورهای خارجی قرض گرفتنی است. پارلمان راضی شد، کارشناسان تنقید کردند. یک قسمی قرض ها در راه در چند زمینه دزدیده میشوند، قسمی دیگرش با نفع گروه خاص و با پروژه هایی که به نفع اونها از مصرف میشوند. جسد 2 نفری را که بعد تجاوز دختر 14 ساله در قرقیزستان گمانبر بودند در بازداشتگاه آویخته پیدا کردند. من از پسرم پرسیدم، او قسم خورد دخترک را نکشته است و در جنایت دست ندارد. او را با شکنجه و لطوکوب مجبور کردند که گناه را به گردن بگیرد. سازمان میلیاردری خیرخواهی امریکایی تاجیکستان را ترک کرد. برخی او را نکوکار و خیرخواه مردم و برخی طراح انقلاب‌های رنگه می‌نامند. حکومت تاجیکستان نیت دارد که سال آینده از سازمان و کشورهای خارجی بیش از 300 میلیون دلار قرض بگیرد. در عموم تاجیکستان بیش از 3 میلیارد دلار قرض دار است. کارشناسان این قرض بزرگ را برای آینده کشور خوب نمی‌دانند. همکارم علیشیر ظریفی و نگاره فضل‌الدین تفصیلات دارند. وکیلان مجلسی نمایندگان کشور از برنامه جانبداری نمودند که بر اساس آن تاجیکستان نیت دارد سال آینده از خارج بیشتر از 300 میلیون دلار قرض گیرد. برنامه قرضگیری بیرونی دولتی تاجیکستان برای سال 2023 و دورنما برای سالهای 2024-2025 را فیض‌الدین قهارزاده وزیر مالیه در حضور وکیلان معرفی نمود. با اطلاع رسمی حجم قرض خارجی تاجیکستان به 3.2 میلیارد دلار رسیده است. هرچند وزیر مالیه قرض خارج را برای کشور خطرزا نمی‌داند، ولی نگرانی ها از پیامدهای آن صدا می‌دهند. ما این چیز از سر گذراندیم تجربه را. مثلا ما برای پرداخت قرض به چین چند کانی طلا را دادیم با اونها. مثلا بعد برای مثلا ساختن این مرکز گرمدهی هم یک کانی بزرگ دادیم. این معنی اون نداره که وقتی که تو نتونستی قرض پرداخت کنی او کشور دعوا میکنه که مثلا یک چیز برای من بده. عبدالمنان شیرالیف تحلیلگر اقتصادی بر این نظر است که نظام اقتصادی جهان چنان ساخته شده است که تقریبا امکان ندارد دولت قرض نگیرد، ولی مسئله در چگونه مصرف کردن قرض است. در کشورهایی که فساد وجود ندارد قرض دولتی به خاطر رشد اقتصاد و برای تامین رشد اقتصاد گرفته می شود و به همانجا مصرف می شود. اما در کشورهای فساد زده یک قسمی قرض ها در راه در چند زمینه دزدیده می شوند، قسمی دیگرش با نفع گروه خاص و با پروژه هایی که به نفع اونها از مصرف می شود، اما پرداختش به دوش بودجه یعنی مردم میفره. وزارت مالیه میگوید در نیم سال 2022 توانستند 44.9 میلیون دلار قرض خارجی را کمتر کنند. مقامات میگویند زیاد شدن قرض خارجی جای نگرانی ندارد، ولی چنین نگرانی در بین مردم و کارشناسان بارهاست صدا میدهد. در مورد قرض عظیم از چین رسانه‌های جهانی نمونه شریلانکا را پیش می‌آورند که در عوض قرضها کارخانه و بندرهایشان را در اختیار پکین گذاشتند. یک فعال مخالف حکومت تاجیکستان ادعا دارد که مقامات تاجیک شرط گذاشتند که اگر از فعالیت‌هایش دست نکشد به برادرش اجازه برگزاری توی را نخواهند داد. بهروز تقایزاده عضو سازمانی در تاجیکستان ممنوع گروه 24 که در یوتیوب برنامه صدای مردم را برندگی میکند گفت مقامات ناحیه رودکی اجازه ندادند که برادرش جشن عروسی برگزار کند. همکارم میرزانبی خالقزاد این قضیه را پیگیری کرد و در استودیو با ماست. میرزانبی، با بهروز صحبت داشتید، میتونید جزئیات را بگویید؟ بله مومن، بهروز تقایزاده در صحبت ویدیویی هم که داشتیم گفت خویشاوندانش از وی خواستند که از فعالیت‌هایش دست کشد، زیرا مقامات نزد آنها شرط گذاشتند که اگر وی از فعالیت‌های سیاسی و تنقیدی حکومت دست نکشد برای برگزاری جشن عروسی برادرش اجازه نمی‌دهند.
طوری می‌دانیم در تایسان برای برگزاری جشن باید مقامات را رسما خبردار کرد و اجازه گرفت. خویشاوندان بهروز برای توی عروسی برادری او که قرار بود روز 11 دکبر چند روز بعد برگزار شود آمادگی می‌دیدند. بهروز تقاضاده روز 5 دکبر به ما گفت وقتی پدر و مادرش برای گرفتن اجازه‌نامه به جماعت راحتی ناحیه رودکی رفتن، ولی آنجا گفتند که کمیته امنیت ملی حق برگزار کردن معرکه عروسی را نداده است. به ادعای بهروز تقاضاده در جماعت گفتند که پسرش بهروز اول از برنامه صدای مردم دست کشد و عذرخواهی کند، آنگاه به گذراندن توی اجازت خواهند داد. شما سعی کردید نظر نماینده جماعت رو بگیرید، اونجا چی گفتند؟ بله مومن، متاسفانه هیچ یکی از نمایندگان جماعت و یا مقامات دیگر حاضر نشدند به سوالهای ما در همین باره جواب بگویند. خود بهروز تقاضاده میگوید که این کار مقامات خلاف قانون و معیارهای بین المللی است. هر یک نفر حق زندگی کردن رو در او وطن داره، نه وابسته از شخصیت و جنسیت و ملت و نسل و هر چیزی که نباشه، از جمله عائله هر یک مبارز و مخالفی که باشه. اگر من مخالف هستم، من حق آزادی خودم دارم و هیچ نفر نزدیکی من، برادر، خواهر، دادر یا که خشتبار من در این جرم من اگر جرم است شریک نیست. طور دیدیم بهروز تقاضاده 3 سال است که در شبکه‌های اجتماعی فعالیت مقامات تاجیک را با لحن تند تنقید میکند و بر ضد او در تاجیکستان هم به اتهام افراطگرایی پرونده باز کردند. بهروز تنها نماینده مخالفان دولت تاجیکستان نیست که از فشار به اهل عائله شکایت میکنند. چندین نفر از نمایندگان مخالفین نیز قبلا گفتند که مقامات انتظامی خویش و نزدیکان آنها را آزار میدهند تا به این وسیله به مخالفان فشار بیارند و آنها را ساکت سازند. سازمان‌های حامی حقوق بارها از حکومت تایسان خواستند فشار بر خویشاوندان فعالان مخالفان را خاتمه دهد. مثلا در بیانیه مشترک کمیته نروژی هلسینکی و انجمن حقوق انسان در آسیا مرکزی که روز 13 دکبر نشر شد آمده است، مقامات تاجیکستان از اعضای عائله‌های فعالان مخالفان خارج نقار می‌گیرند و به این وسیله می‌خواهند مخالفان و منتقدانشان را خاموش کنند. این است مسئله. تشکر. همکارم میرزانبی خالقزاد درباره فشار به مخالفان دولت تاجیکستان در خارج از کشور صحبت میکرد. در بازداشتگاه موقتی شهریاشی قرقیزستان جسد 2 گمانبر در تجاوز نورسی 14 ساله را پیدا کردند. مسئولین بازداشتگاه گفتند آنها خودکشی کردند. دادستانی در رابطه با این قضیه برای خنک نظری علیه چند کارمندان مؤسسه پرونده جنایی باز کرده است. نزدیکان آنها به فرضیه خودکشی باور ندارند. تفصیلات در گزارش همکارم زرنگیزی نوروزشاه. مسئولین بازداشتگاه آش قرقیزستان جسد 2 گمانبر در مرگ یک نورس 14 ساله را به نزدیکانشان سپردند. به اطلاع مقامات، مشرب شادیبکوف و سلطانبک خدایبرگنوف را شب شنبه به یکشنبه در حاجتخانه مؤسسه اصلاحی آویزون پیدا کردند. من از پسرم پرسیدم، او قسم خورد دخترک را نکشته است و در جنایت دست ندارد. او را با شکنجه و لطوکوب مجبور کردند که گناه را به گردن بگیرد. همه‌اش کار دست ملیسه ها است. من از پرزیدنت میخواهم که قضیه را خوب تحقیق کنند. نزدیکان یکی از بازداشت شده های فوتیده نامه او را نشان می‌دهد. او در آن از پیوندانش خواسته است وکیل دفاع را عوض کنند. و در نامه گفته است او را ملیسه ها در بازداشتگاه قدمجوی شکنجه کردند. والدان میگویند نفری که تلاش داشت بیگناهی خود را اثبات کند نمیتوانست خودکشی کند. پسر من بیگناه است. او هیچگاه نمیتوانست چنین کاری کند. سیگار نمیکشید، شراب نمینوشید. پریروز او را به اینجا انتقال دادند و امروز ما جسدش را گرفتیم. سر و شکمش بریده شده است. ما برای کالبد شکافی اجازه نداده بودیم. با ادعای والدان تشخیص طبی سودی جسدهای فرزندانشان فوری و بی اجازه آنها انجام شده است. خدمات اجرایی جزای قرقیزستان خبری مرگ بازداشت شده ها را تصدیق کرد، اما تفصیلات بیشتر نداده است. دادستانی کل خبر داد که علیه کارمندان مؤسسه اصلاحی با جرم خنک نظری پرونده جنایتی باز کردند. در جسدها یگان آثار و آسیب دیده نمیشد. تفتیشات ادامه دارد و تشخیصهای طبی سودی گذرانیده شدند.
دو بازداشت شده که به گفته مقامات خودکشی کردند در تجاوز و مرگ یک نورس 14 ساله گمانبر دانسته می شدند. روز 4 سپتامبر در زیر کوپروک راه آش رزاقوف ساکنان جسد دختری نورس را پیدا کردند که دستانش بسته و در گردنش آثار بوغی شدن آشکار شد. در رابطه با قضیه کشتار نورس 4 جوان بازداشت شدند. به اطلاع تفتیشات همه بازداشت شده ها اقرار شدند که در این جنایت دست دارند و جای صادر کردن جنایت را هم به تفتیشات نشان دادند. چند وکیل پارلمان قرقیزستان پیشنهاد کردند که جزا برای کشتار و تجاوز کودکان و نورسان سخت‌تر شود. در 7 ماه امسال 1160 جنایت علیه کودکان صادر شده است که بیش از 100 حالت آن مربوط به تجاوز جنسی است. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه ترین اخبار، گزارش های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. در شهر دوشنبه با برگزاری یک مراسم از پایان کاری دفتر بنیاد جامعه باز و یا بنیاد سوروس خبر دادند که 10 سالها باز در تاجیکستان کار میکرد. بعضی ها از کاری خیری سازمان در حق معیوبان و فرهنگیان توصیف می کنند. گروه دیگر بنیاد مذکور را که جورج سوروس یک میلیاردر سخاوتمند آمریکایی رهبرش است بر راه اندازی انقلاب و یا هدفهای پنهانی متهم می سازند. خیرامان بقازاده در این باره گزارش تهیه کرده است. قدردانی از کار 25 ساله بنیاد جامعه کشاده در تاجیکستان که دفترش را می‌بندد. من این را ختم کار و تغییر شکل می نامم. فناوری های اطلاعاتی همه را خیلی تغییر دادند. اگر کسی فکر کند که همه چیزی که باید میشد الکی تمام شد، درست نیست و همه چیز در حال تغییر یافتن است و شکل های کاری پیشینه دیگر نتیجه نمی‌دهند. تنها سال 2021 بنیاد جامعه کشاده برای حمایت از حقوق انسان، رشد دموکراتیا، اقتصاد، معارف، تندرستی مردم تاجیکستان بیش از 3 میلیون دلار داده است. مراتوریا به حکم قتل، تأسیس ائتلاف ضد شکنجه، بهبود صفت خدمترسانی طبی، مساعدت به تحصیل افراد امکانیتشان محدود، سرمایه گذاری به معارف، کارهای تحلیلی، خلاصه کاری خیلی زیادی انجام شده است و شاید مهمترین کاری که سازمان کرده است سرمایه گذاری به انسان است. فعالیت بنیادی که در زبان مردم بیشتر با اسم مؤسسش جورج سوروس شناخته شده است، نه همیشه هموار و بی آوازه بوده است. بعد انقلاب‌های مردمی در برخی جمهوری‌های شوروی سابق صدای منقدان بنیاد بلندتر شد. امروز هم مخالفان فعالیت آن کم نیستند. Что касается фонда Сороса, то на мой взгляд, лично на мой взгляд, در رابطه با بنیاد سوروس از نظر شخصی من توسط هر گونه سازمان‌های غیر تجارتی آماده کردن ازدحام‌هایی است که آن را توسط وظیفه‌های مشخص از جمله سیاسی اداره کرده می‌شود. اگر سوروس فوندی غرض‌های خود را می‌داشت و علاقه پیشتر از طرف مقامات‌های قدرتی با قرار مقامات‌های قدرتی محکم کرده می‌شد. دلربا صمد و 10 سال از جمله با کمک بنیاد سوروس در امر مبارزه با خشونت و قانون شکنی در ارتش کار کرده است. از نظر او سهم بنیاد سوروس در تاجیکستان به خصوص در کمک به گروه‌های آسیب پذیر خیلی مهم می‌باشد. سوروس قدم به قدم کودکان معیوبیت داشته را از خانه‌ها برآوردند. فکر و عقیده جامعه را نسبت کودکان عموما انسانی معیوبیت داشته دیگر کردند. بنیاد سوروس در سال 1996 هنوز زمانی که در تاجیکستان جنگ شهروندی ادامه داشت دفترش را باز کرد. مساعدت در صلح و رشد جامعه را از هدف‌های اساسی نامید و حالا به قول مسئولان این آخری کار نیست. شما برنامه اخباری آزادی را تماشا کردید. برنامه به پایان رسید ولی نشر خبرها با عکس و ویدیو هر ساعت در سامانه رادیو آزادی و در صفحه های رادیو آزادی در فیسبوک و اینستاگرام، توییتر و تلگرام و تیک تاک و ادناکلاسنیکی ادامه دارد. شما هم اگر شاهد خبر و حادثه هستید که ما نمیدونیم بر رقم های ما از طریق واتساپ و تلگرام تماس گیرید تا ما آن را پیگیری و نشر کنیم.
تشکر که تا این لحظه ها ما را همراهی کردید. خوب و خوش و کامگار. خدا نگهداری شما باد.